ما در دین اسلامیم، هم صاحب ایمانیم، هم دوستار قرآنیم. بیا کتاب بخوانیم، گر بخوانیم ما قرآن، از دوزخ یابیم امان. سستی مکن جور جان، در دست بگیر تو قرآن. اعتقادت محکم کن، در اسلام گردن خم کن. بیهودگی را کم کن، در حسنت حسن زم کن. ای بچه ها باور کنین با خدا، زیرا که این ملائکه ها همه گناه ها را می نویسند. ای آشنا جان آشنا جان، هرچه خواهد حق تعالی میکند آن را بجا. حکم و اراده خود را در وقتش کند اجرا. هرچی خواهد حق تعالی